پایش محکم است. او از که چنین خصوصیت دارد. بیگناهان در حمله های تازه رژیم بینندگان گرامی تلویزیون ملی افغانستان، برنامه ما در این قسمت به پایان میرسد. تا برنامه بعدی، الله یار و نگهدار. بر اساس حوادث واقعی راهبردی به فعالیت خود ادامه خواهند. این روز آرام و ساکت بغض سایان